درود بی‌پایان به ایران، درود بی‌پایان به همه شما دوستان عزیزی که بیننده این برنامه هستین. در خدمت شهرام سبزواری گرامی هستم در ارتباط با مشخصه دیگه، در ارتباط با سوریه و اتفاقاتی که در سوریه اتفاق افتاد داره رخ میده همین الانم، و میخوایم ببینیم که اصلا چی شد بشار اسد سقوط کرد، اثرش رو جمهوری اسلامی چیه، و اینکه این مثلا الان داریم میبینیم خبرهای حمله اسرائیل و آمریکا داره میاد به سوریه، این برای چی است، و بعدم اینکه آیا ما باید منتظر سقوط خامنه‌ای باشیم یا نه. میریم راجع به این موضوعات با شهرام سبزواری گرامی صحبت میکنیم. شهرام جان درود بر شما. افشین جان درود به تو و درود به بینندگان عزیزت. خوشحالم باز در خدمتتون هستم. جا داره یادی بکنیم و بچهای اکباتون. بله، امیدوارم که هرچی سریعتر آزاد بشن. آزادی زندانیان سیاسی رو در سوریه میبینیم. دوست داریم زندانیای خودمون هم آزاد بشن هر چه زودتر. بله. و در ضمن زندانبان ها هم باید حواسشون جمع بکنه که در این زندان ها باز میشه دیگه. این دیگه درس عبرتی حواسشون باشه دارن چی کار میکنن تو این زندان ها، چون این زندانیان یادشون هست به هر حال هم میشناسنشون، هم میتونن شناساییشون کنن. به هر حال حواسشون باشه که با این زندانیان چه رفتاری میکنن. اینم از این. سپاسگزارم ازت. خیلی وقت بود که یه وقفه طولانی افتاد که نبودیم با هم، برنامه نداشتیم و حالا میریم راجع به این موضوع. اول از همه به نظرت چی شد که بشار اسد به این سرعت سقوط کرد؟ چون مثلا شاید تا یک ماه پیش هم هیچ تحلیلگری همچین پیش بینی نداشت که بشار اسد مثلا تا یک ماه دیگه سقوط میکنه. موافقی؟ چی شد که سقوط کرد بشار اسد؟ خب حزب الله بی تأثیر نیست اتفاقات منطقه‌ای که افتاد. حزب الله ضعیف شد. بخشی که میشه گفت جلوی این النصر نگه داشته بودن قبل از اینکه تحریر شام بشه النصر بود، گروه جهادی النصر، جبهت النصره. درسته هم. آره جبهه النصره یه همچین اسمایی داره. همشون جهادی بهادی اینا بود دیگه. حزب الله جلوشونو گرفته بود. حزب الله که تضعیف شد، از اون طرف هم که دیگه میشه گفت بازوهای اختاپوس جمهوری اسلامی قطع شد، نتونستن کمک برسونن فلان اینا. رهبر باهوششون، درسته حالا میگن تروریسته، نمیدونم 10 میلیون دلار جایزه براش گذاشتن فلان گذاشتن، رهبر باهوششون زمان مناسب رو انتخاب کرد برای حرکتش که بره جلو و کارا رو انجام بده و این انقلاب رو بکنه و حرکت درست رو انجام بده و حرکت ناگفته نمونه. این صحبتی که میکنیم مثلا حرکت کرد اینجوری نبود شب بخوابه صبح باشه بگه خب حالا راه بیفتید بریم. این ریبرندینگ رو ایشون خیلی سال ظاهرا شروع کرده، مثل که از 3-4 سال پیش که سوریه زلزله اومد و الان میرفت به مردم منطقه سر میزد، پیگیری بازسازی ها بود، یعنی خودشو جا انداخته بود اونجوری که باید شناسونده بود که مثلا من دلسوز مردمم، به دنبال مردمم. یه حالت اعتماد به نفس درست از خودش داشت، آروم صحبت میکرد، تو منطقه خودشو جا انداخته بود و تونست با اون هوش و ذکاوتی که داشته راهو پیدا کنه، بقیه نیروها رو هم با خودش همراه کنه و اینجوری که میبینیم گفتمانش ابتداییش یه چیزی مترقی تر از طالبانه و از اون ور آموزشی هم که دیدن برای جنگیدن، نوع جنگشون اوکراینیه، یعنی میشه گفت حتی نیروهاشون رو فرستادن اوکراین یا نیرو مستشار اوکراینی آورده بودن بهشون آموزش داده بود. به اضافه این که دیگه حالا جلوتر عرض میکنم پل‌هایی که زده بود از دولت مردا بگیر تا ارتشی‌ها و نظامی‌های سوریه و اتفاقاتی که افتاد. یعنی این اتفاقات رو حاصل اجماع به هر حال همین قدرت‌های بزرگ نمیدونین که بالاخره اونا یه دفعه دری رو باز کردن و یه فرصتی در اختیارش گذاشتن، گفتن حالا برو جلو، ما مثلا هواتو داریم. بالاخره این پهپادهایی که در اختیارشون بود اینا رو که خودشون تولید نکردن، اگه جایی در اختیارشون گذاشته این پهپادها میدونید در اختیار هر کسی مثلا اینجوری نیست بریم تو بازار آزاد بخریم. خب اینا بالاخره یه سری امکاناتی بود که در اختیارشون گذاشته شد. اینجوری فکر نمی‌کنید؟ اوکراین دیگه ببین اگه قرار نبود چراغ سبز بهش نشون بدن که نمیتونست بره اوکراین مشاوره نظامی بگیره.
و هر هواپیمایی هم بلند شد، حالا خیلی لیستش زیاد بود که بره مثلا کمک رسانی کنه به اسد، اسرائیل جلوشو گرفت و اجازه فرود بهشون نداد و گفت برگردن. همین اینا باعث میشه که لوجستیک ارتش قطع شد. لوجستیک اون نیروهای مزدوری هم که حتی از خود جمهوری اسلامی بودن اونجا میخواستن به جنگن قطع شد. وقتی و که اینکه انقدر آروم انجام شد، یعنی به هر حال تمام این ارتشی‌ها پادگان‌ها رو خب خالی اون کردن. پلن بعده. ببین وقتی یک اپوزیسیونی، ما بارها در برنامه خود شما هم گفتیم، حالا امیدوارم وسط حرفم نگی اپوزیسیون نداریم اینا، نه کلی دارم عرض میکنم. وقتی یک اپوزیسیونی تصمیم میگیره برای ملتش کار بکنه، تمام راه ها رو جلو میره. شما ببین یک لشکر، نمیدونم لشکر 25شون بود یا لشکر 30شون بود، زرهی کامل با تمام نفرات و تجهیزات نشسته بودن تو پادگاناشون، تسلیم شده. من و شما تا صبح اینجا بگیم آقا امان نامه میدیم، آقا تسلیم شید، آقا وقتشه پشت مردم بایستید، وقتشه فلان کارو بکنید، اعتمادی نیست. میدونی طرف میگه خب این چیکار است؟ یه کسی که داره برنامه اجرا میکنه یا فردا نهایتش میخواد بیاد داخل کشور یا فلان. وقتی که اون نفر اصلی اپوزیسیون با اینا مراوده داره، آینده رو بهشون نشون میده، چشم انداز رو نشون میده و بهشون امان نامه میده، در اصل امان نامه داد، چون هیچ کدومشون نمردن، به هیچ کدومشون تعرض نشد، به خونه هیچ کدومشون تعرض نشد، مگه موردهای خاص خیلی به ندرت. وقتی یه همچین حرکتی رو یک رهبری انجام میده، رهبر یک گروهی انجام میده، مسلما ارتشی که ناراضی از حقوقش، ناراضی ارتش اسد، راضی نبودن که از وضعیتی که داشتن، به شدت خسته بودن از شرایط سوریه و جنگ 13 ساله 14 ساله‌ای که درگیرش هستن. یه جورایی میشه گفت نابود بود ارتش سوریه. به این ترتیب اصلا نجنگید، ظرف 13 روز فکر کنم کل تسلطش بر کل سوریه شد. یه نکته دیگه هم این که شما میگی قدرت‌های بزرگ بهش چراغ سبز دادن، ضمن اینکه این نفر خیلی باهوش بود، بعضیا محاسبه کرده بودن که این میره سراغ کردا، با توجه به سابقه تکفیری بودن و جهادی بودنش، گفتن خب میره با کردا درگیر میشه، اونجا معطل میشه، ما زمان میخریم، وقتی که زمان خریدیم میتونیم مثلا فلان نقطه جلوی اینو بگیریم، یواش یواش بفرستیمشون عقب. در صورتی که این طرف تشخیص داده بود که اصلا نباید بره سمت کردا، با شعار اینکه سوریه برای همه است، برای همه ادیانه، برای همه دیدگاه ها و چشم اندازهای سیاسی، اومد جلو و کارش انجام داد. حتی کردا هم باش درگیر نشده. کردا الان با ترکیه درگیر هستن در اونجا، ولی خود این جبهت النصر یا همون تحریر و شام اومد جلو، رفت رسید به آخرین لحظه، اصلا معطل کردا نشده، اصلا درگیری با کردا هم نداشت. هنوزم که هنوزه وقتی رفته میخواد بشینه به مسند قدرت، نیومده بگی من قدرت رو میخوام. وقتی نشسته بود با نخست وزیر فعلی یا میشه گفت پیشین سوریه صحبت میکرد راجع به انتقال قدرت، شما آرامش رو تو این نفر ببین. وقتی یه نفری که قویه، اعتماد به نفس خاص داره و میدونه میخواد چیکار کنه، یه استراتژیست بنه، نمیاد شعاف کنه و نمیدونم شعار بده و جو زده بشه و اینا، میشینه خیلی رو راست صحبت میکنه، خیلی راحت صحبت میکنه و تقریبا میشه گفت نخست وزیر پیشینم مجاب کرد. یعنی اون موقعی که عراقچی رفته بود با این نخست وزیر داشت صحبت میکرد ما چجوری بهتون کمک برسونیم، چیکار نکنیم، اینها ماها قبلش بسته بودن که بیاد مثلا دولت انتقالی تشکیل بده. یه نکته دیگه هست، تو حلب دستور داده بوده 24 ساعته نون ببرزن. میدونی اینا درایت یک قیامو نشون میده، یعنی آمادگیشون. شما باید یک لوجستیکی داشته باشی که بدونی 24 ساعته نون بپزی. درسته یه جایی کاستی بوده فلان بوده، ولی با همین دستوری که تو حلب داده بوده یا توی جاهای دیگه، شهرهای دیگه که میتونسته این کارو بکنه داده بوده، قطعاً
تونسته که این راهوار رو ببره و به مردم ثابت کنه من خیرخواهتونم، من اومدم کمکتون، نیومدم مثلا جونتون رو بگیرم یا نیومدم یه برنامه جهادی دیگه. جوری شده که الان تو اروپا هم میبینیم مردم سوریه دارن تظاهرات میکنن و دوست دارن، خوشحالی کرده البته، تظاهرات کنن و خیلی هاشون مصاحبه کرده بود در تلویزیون‌های آلمانی، من دیدم حاضرن برگردن به کشورشون و این بی سابقه است تقریبا میشه گفت. یعنی در حقیقت برعکس اون تبلیغاتی که میشه بر علیه اینا که میگن که اینا تروریستن و اینا، خب اگه تروریست باشن باید مردم وحشت زده بشن دیگه، ولی ما هیچ علائمی از وحشت زدگی مردم نمیبینیم، همه دارن استقبال میکنن، خوشحالن. بله عرض میکنم ببین این چند مرحله خودش رو ریبرند کرده. اول اومده با البغدادی اومده نمیدونم پیمان بسته، بعد دیده نه اونا دارن این ور اون ور میزنن، پیمان شکست. بعد اومده با داعشیا با القاعده‌یا اومده بیعت کرده، بعد دیده نه اونا هم نمیخوان، دوباره اون پیمان شکسته فلان. امروز اومده چیکار کرده؟ امروزی که میگم این مدت زمانیه که مثلا تصمیم گرفته بود هدایت کنه، دشمنیشو با غرب کنار گذاشته، چون دیده حریف غرب نیست، چون دیده نمیتونه مقابله کنه و دیده که خیلی جاها دیگه باید چرخشایی داشته باشه. این فرد یک استراتژیستمن واقعیه و تونسته الان همینجوری هدایت کنه، با اینکه دشمنیشو کنار گذاشته هدایت کنه بتونه کشور رو به این نتیجه برسونه که آزاد بشه. اگرم دیده باشی یه صحنه‌ای هست، حالا دوستان تو فضای مجازی زیاد دیدن چون نمیشه به خاطر قوانین یوتیوب پخشش کرد، عرض میکنم. یه صحنه‌ای هست نظامیان نشستن، فیلم هم ازشون گرفتن، همونجا همه رو عفو میکنن، آزاد میکنن. خب اون میدونی چه تأثیری میذاره تو یگانه‌های بعدی که مقابلشون هستن. همه وقتی یه همچین عفوی رو میبینن، یه همچین آزادی رو میبینن، با توجه به اینکه زندگی خوبی هم ندارن، حقوق درستی هم ندارن، خستگی هم بوده 13 سال، قطعا میپیوندن به مردم. این اون چیزیه که ما همیشه راجعش صحبت کردیم و گفتیم اپوزیسیون باید تعامل داشته باشه با نیروی نظامی کشور، نه جوری که بگه حالت چطوره فلان، جوری که ببینه چه راهکاری میتونه بترشه، چه راهکاری میتونه، چه سازکاری میتونه داشته باشه برای اینکه بتونه اینا رو پیوند بده به مردم کف خیابون. این خیلی مهمه. بله. و بعدم اینی که یعنی ببین مثلا بشار اسد هم با همه خانواده‌اش که خانواده بزرگی هم هست، این صحبت یه نفر دو نفر نیست، شاید بیشتر از 100 نفر آدم هست. اینا رفتن سالم، رفتن همه به روسیه و اینی که به هر حال مثل اینکه یه راهی، یه پسیجی بهشون دادن که آقا برین شما. یعنی انگار که اون قسمت هم حتی با خود بشار اسد هم یه جوری توافق شده بود که اونم مثلا دستور بده به نیروهای دیگه و به خود همین نخست وزیر و اینا که کوتاه بیان همه و بعدم خودش هم در راحت بره. من برعکسش متصورم جان، من میگم نخست وزیر بهش گفته دیگه کار از کار گذشته، تو باید بری و بشار اسد هم به همراه خانوادهش از اونجا خارج شده. من اینو بیشتر متصورم تا اینکه اینی که شما میفرمایید که مثلا اون به نخست وزیر گفت، چون نخست وزیر ماها قبل با اینا در ارتباط بوده و داشتن رایزنی میکردن و قطعا اونجا بشار اسد رو بهش گفتن برو. حالا جمهوری اسلامی هم میخواد این وسط بشار اسد رو متهم کنه به خیانت که مثلا از ما بریده بود، رسول بود به غرب. نه، اگه به غرب بود نمیرفت روسیه پناهنده بشه که بالاخره میرفت یک کشور غربی پناهنده میشد، یا روسیه بیانیه نمیداد و روسیه تا آخرین لحظه اگه خاطرتون باشه تا 48 ساعت قبل از این داستانا حلبو به شدت بمبارون میکرد. ادلب فکر میکنم البته ادلب و حلب. ادلب مقر اصلی همین آقای جولانی بوده. بله. 4 سال اونجا بوده. وقتی که زلزله میاد با عنوان ببین اونجا خب کارت شناسایی صادر میکرده، 4 سالی که بوده شغل میداده فلان، مثل یه حکمران محلی بوده. خب وقتی یه همچین زلزله هم میاد میره اونجا خودش رو تثبیت میکنه، پیگیری ساخت و سازها، بازسازی‌ها و خیلی کارهای مثبتی اونجا میکنه. همین اینا باعث میشه یه رهبر برجسته بشه و مردم سوریه بهش اعتماد کنن و بیا جلو و نتیجه اعتمادشون رو میبینن. اولین بیانیه‌ای که داده گفته به پوشش زنان کار نداشته باشید، کسی رو بی خودی نکشید،
ادارات و اون اسنادی که ما منظورمون هست میگیم اسناد از بین نره نسوزه، دقیقا همون دستور رو داده. اسنادی که از ادارات به دست میارید نسوزونید. این یک استراتژیسمن کامل و میدونه داره چیکار میکنه و بر اساس پلنایی که چیده جلو. بله. به هر حال حالا میرسیم اتفاقا به همین نکته که خب چرا اصلا بشار اسد به ایران نرفت؟ ایران از همه جا بیشتر بهش کمک میکنه جمهوری اسلامی، چرا نرفت پیش جمهوری اسلامی؟ چرا رفت روسیه؟ این یکی اینم که اثری که داره رو خود جمهوری اسلامی. بالاخره تمام اینا این همه سال اومدن هی به مردم فروختن که مدافع حرمیم و نمیدونم اگه مثلا ما کمک بشار اسد ندیم تروریستا میان میگیرن. خب الان هم همون شد دیگه. 12 سال هم شما این همه پول دادین. الان این بحثایی که بین خود بسیجی‌ها و بین خود ارزشی‌ها الان در بین و با توجه به این همه کاستی که داخل ایران هست، این همه نیازی که به این پول، به این 3 میلیاردها دلاری که به بشار اسد دادن برای اینکه بمونه به هر قیمتی در قدرت و این همه جنایتی که بشار اسد کرد. در ضمن من میبینم یه سری فعالین نگران هستن که میان دائما میگن که وای الان سوریه اینا تروریستا اومدن سر کار. من فقط خواستم اینجا به خدمتشون بگم که شما نگران مردم سوریه نباشین. مردم سوریه خودشون یه اپوزیسیون به نظر من قوی و سالمتر از اپوزیسیون ما دارن که اپوزیسیون صادراتی هم توش خیلی کمتره و میتونه که خودشون مردمشون رو آگاه بکنن و حقشون رو بگیرن. همین الان هم این آقا اومده مشخصا برخلاف اون چیزی که همه تروریستای دیگه انجام میدادن که قوانین اسلامی رو اول حاکم میکردن، دقیقاً مخالف اون. آزادی زنان، آزادی پوشش و عدم کشتار، اینا دقیقاً برخلاف رفتاری که تمام تروریستای دیگه داشتن. و حالا برگردیم به سوال. به نظرت چرا بشار اسد، سوال اول اینه که چرا بشار اسد به جمهوری اسلامی پناهنده نشد، رفت به روسیه پناهنده شد؟ چی فکر میکنی؟ من یه نکته اینجا تو پرانتز عرض کنم. همین آقا که اومده کامل کردن فرمایشات شما، پرچم قدیم سوریه، پرچم ملی سوریه که 3 ستاره قرمز داشته و بالاش سبز و پایینش مشکی و وسطش سفیده، اون آورده سر کار. یا اون نماد شهرهای مهم سوریه است که باز دوباره میشه گفت باز این نشأت گرفته از ملیگراییه نه امتگرایی. همونجوری که شما میگی برخلاف تمام گروه‌های جهادی و فلان، وقتی که پرچم آورده نه پرچم محمد رسول الله است، نه پرچم الله اکبره، نه پرچم سفیده، نه امت، نه فلانه. یه پرچم ملی که داشتن قبل از خانواده اسد همونو دوباره برافراشته کرده و آورده رو کار. اینی که شما میگید چرا بشار اسد نرفته ایران و رفته روسیه پناهنده شده، خب بله روسیه، ایران مدتیه که از حالت این که یه همپیمان راهبردی باشه خارج شده. ایران الان دیگه جونی نداره بعد از اینکه کریدورها رو تقریبا کریدورهای اقتصادی و راهی جهان رو داره از دست میده. میشه گفت تقریبا از یه همپیمان یا از یک کار راهبردی داره خارج میشه و برشی تو دنیا نداره. فردا هنیه رو مگه تو خود تهران نکشتن؟ چه تضمینی داره که مثلا جمهوری اسلامی معامله با همین گروه نکنه و بشار رو تحویلشون نده؟ جمهوری اسلامی سر عناصر خودش داره معامله میکنه و هممون میدونیم داره معامله میکنه و میکشه و میبره و میاره. چه بسا سر بشار اسد هم معامله میکرد، سر یه مثلا بازسازی سوریه رو میگرفتن باز دوباره پول دزدی و فلان اینا جیبشون پر بشه خانواده بشار اسد رو تحویل میدن. اون حاضر شد، حالا بشار اسد حاضر شده تو این وضعیت بیاد بره به پوتین بیشتر اعتماد داشته تا خامنه‌ای و رفته بشه پوتین، چون باز پوتین یک قدرتی داره، یک موقعیتی داره روسیه که میتونه یه همپیمان راهبردی خوب باشه و میتونه دنیا بیسته. حالا اگر جنایتکار جنگی یا جنایتکار حقوق بشری هم بشار اسد اعلام بشه، باز اون پوتینه که میتونه مقابل دنیا بیسته و اجازه نده بشار اسد در روسیه ببرن، بهش پناهندگی بده و به عنوان پناهنده نگهش داره. خب این خودش یه نکته است. و حالا بریم سوال این که چه اثری داره حالا روی خود اثر روانی که داره روی به هر حال نیروهای طرفدار حکومت جمهوری اسلامی در ایران
و همین ارزشی، همینه که ما بهشون میگیم ارزشی بسیجی، یا خود سپاهی ها بدنه نیروهای نظامی که وفادارن به خامنه‌ای و ولایت مدارن به قول معروف. خب این ولایت مداره که بخش بزرگشون کسانی هستن که عاشق معنویاتن و یه امتیازات مالی دارن، برای اینه که کنار خامنه‌ای وایسادن، که این امتیازات مالی هم داره کمرنگتر و کمرنگتر میشه و اینها بالاخره بعد یه فرصتی داشته باشن که این پولایی که دزدیدن برن بخورن یه جایی. تو این کشور هم پولا رو خارج کردن، بچه‌هاشون تو کشورهای خارجی هستن. یکی این که به نظر چقدر الان نیروهای نظامی خصوصا سپاهی ها متزلزلن در ایستادن کنار خامنه‌ای بعد از مثلا این اتفاقی که بشار اسد و اینکه بشار اسد خامنه‌ای رو انتخاب نکرد رفت روسیه. یعنی شاید خود این یه علامته که حکومت خامنه‌ای هم خیلی ثباتی نداره. چی فکر میکنی؟ فکر میکنی که چه اثر روانی داره روی خود جمهوری اسلامی و نیروهای نظامیش به خصوص؟ ببین همشین جان، همین جوری لفظی که صحبت شده این آقایون آمار دادن، میگن یه چیزی حدود بالغ بر 30 میلیارد دلار جمهوری اسلامی از سوریه طلب داره. این 30 میلیارد دلار رو شما اگه خرج مثلا هر جای کشور ما میکردی، از چابهار گرفته سیستان بلوچستان گرفته تا خوزستان و آبادان و خرمشهر و کردستان خرج میکردی، کشور ما آباد میشد و بازسازی میشد. و همینجور پولای مطمئن باشید 10 برابر این هزینه شده و 10 برابر این در لبنان هزینه شده و در غزه هزینه شده. این پولای ثروت ملی مردم ایران بوده که به یغما رفته. این رو بذاریم کنار، این برای مردم که بدونن چه بر سرمون اومده. حالا نه اینکه بشار اسد میمون، کلن موندن جمهوری اسلامی ضرر به منابع ملی ما بوده، به خاطر هوا و هوس و اون تخیلاتی که در ذهنشون میپروروندن که ما باید نمیدونم امت اسلامی رو چیز کنیم و حمایت کنیم و محور مقاومت و این حرف و عزیزا که میزنن. بس اینجاست که الان یه شخصی مثل سعید قاسمی، اگه بشناسی اون سردار دهنگشاده که میخواست حسینیه کنه فلان، اون معترض شده که چرا مثلا ما سوریه رو دست دادیم، باید بشار رو سر بمب اتمی بود نگر می‌داشتیم. یک زد و خوردی بین نیروهای خودی و ناخودیشون، خودی همشون خودی خودشونن، یعنی میشه گفت بین نیروهای ارزشی هست. الان یه شکاف عمیقی بین نیروهای ارزشی افتاده که نمیتونن حذف کنن. چرا مثلا سوریه که 13 سال جنگیدن، یه چیز بالغ بر 6000 تا شهید دادن که خیلی بیشتر از این صحبت هاست. اون آماری که میده معمولا آمار 10% واقعیته. 6000 شهیدی که داده شده، چون ما شهید فاطمیونو که نمیدونیم، شهید فلانو که نمیدونیم، اونا هم جز نیروهای اعزامی حساب میشده. اگه بیام همه رو جمع کنیم معمولا عرض میکنم نظامی حدودا 10% آمار صحیحه، آماری که به بیرون داده میشه. و این همه شهیدی که دادن و این همه فلانی که شده، به قول معروف مدافع حرمو یارو رو فرستادن اونجا، سرشو به باد دادن به خاطر همه حججی، به خاطر اینکه نیاز داشتن به اون موقع مردم مثلا افکار عمومی کشور همراهیشون کنه، یه نفر رو دادن اونجا سر ببرن. از این اتفاقات که افتاد، خب الان موندن، برخیشون نمیتونن حذف کنن، برخی دیگه راضیان از این داستان که مثلا سوریه تموم شده دیگه نمیخوان برن بمیرن، برخی الان موافق وعده صادقن، برخی میگن خب الان بزنیم فردا اسرائیل پاسخمون رو میده و چه بسا این دفعه سهمگین‌تر و سنگین‌تر باشه، یعنی باعث بشه دشمنان جمهوری اسلامی به یه توافقی برسن که دیگه باید شر جمهوری اسلامی کم بشه، که بعید هم نیست. یعنی اگه دست به ماشه ببره یه جای دیگه، ببین شما مثلا یه مگسی میاد توی خونه داره ویز ویز میکنه، 2 بار دست تکون میدی، 3 بار دست تکون میدی، دفعه 4م دیگه میزنی لطبارش میکنی. جمهوری اسلامی هم دنبالش. آره جمهوری اسلامی همینجوری شده و به یک مجموعی میرسن که نبودش بهتر از بودنشه. یعنی الان مثلا این تئوری، این چیزی که اینایی که از به اصطلاح
آرمانهایی که خامنه‌ای و اینا همیشه مطرح میکردن، نابودی اسرائیل و محور مقاومت و اینا بود. الان دیگه بشار اسد که رفت سوریه اینجوری شد دیگه تموم شد داستان مقاومت و اینا. حزب الله هم که ببین زدن داغون کردن، خودت حماس بهتر هم از که من هیچ می‌دونی. چیز دیگه اصلا مقاومت تموم شد دیگه. آره تقریبا میشه گفت فاطمه مقاومت خونده شد و بله. آرمان برای آخوند معنی نداره. چه آرمانی؟ نه اینو میفروختن به بسیجی‌ها، میفروختن به این خب بچه‌هایی که حالا خرشو باید دنبال می‌کردن. چیز دیگه باشن دیگه. ببین بله. الان اومدن حدیث جعل کردن که نمیدونم امام زمان فلان میکنه اینا. اتفاقا تو ویدیویی هم که تو یوتیوب خودم گذاشتم در این مورد عرض کردم خدمت بینندگان. خب حسن صبا هم اگه شما خونده باشید، حسن صبا از همین کسی که مثلا غایب بود، 2 تا برادر بودن مال عباسیون کشته شدن. بعد اونی که یکیشون کشته شد، یکیشون خلیفه مصر بود. حسن صبا رفت مصر، برگشت، بعد گفت من نماینده اونی هم که غیب شده، جنازش پیدا نشده. و از اونجا تونست که بیاد مثلا اون داستان حشاشین رو شروع کنه و اون کارهایی که کرد و فلان اینا. بحث دینام همینه. الان اومدن میگن شامو یه حدیث آوردن، معلوم نیست از کجا پیدا کرده. اگه شامو ببخشید میخنده فقط حرفاش خیلی مسخره است، شامو نمیدونم فلان و فلانا بگیره، بنی امیه بگیرن، دوباره امام زمان ظهور میکنه، زمان ظهور آغاز. این برای اون بحث ایدئولوژیک و اونایی که واقعا چشمشون. ولی دیگه واقعا چند نفر این حرف رو قبول میکنه؟ دیگه به چند نفر میشه این چیزا رو فروخت؟ یعنی حتی همون بسیجیان بی سواد کله پوک هم دیگه الان به این راحتی گول این حرفا رو نمیخورن که جونشون از دست بدن برای این چیزا. حالا به هر حال چقدر فکر می‌کنید تضعیف شد جمهوری اسلامی؟ آره. یه سری نامه هم که آوردن که نمیدونم بشار اسد کمک از آمریکا خواسته، از فلان خواسته، از نمیدونم اسرائیل خواسته، از بیسار خواسته و این حرفا که مثلا میخوام بگم بشار اسد از ما کمک نخواست، از آمریکا خواست. از آمریکا خواست، به خاطر همین بیچاره شد و فلان شد و اینا که همش دروغه. یعنی من رسما اینجا میگم دروغه، اصلا همچین چیزی نیست و اکثر اسنادی که دارن رو میکنن جعلیه، اصلا سند واقعی نیست. چون درجا تو کانالای سپاه داره پخش میشه، بچه ها میان دست به دست دارن میچرخونن بدون اینکه بدونن این اسناد از کجا اومده. اکانت های خودشون سپاه سایبری جمهوری اسلامی میخورونن، میدونید، نه اینکه هر کسی اونا رو پخش میکنه جزء سایبری باشه، جسارت نشه، یه جوری به واقعیت نزدیکش میکنن، دست به دست میشه. مکس فیلم های فیکی که میدن بیرون، کارهایی که میکنن برای اینکه لوس کنن خبرها رو، میخوان جا بندازن که بشار اسد خیانت کرد به ایران، به خاطر همین دخلش اومد. نه، همچین چیزی نیست. بشار اسد دیگه راهی براش نمونده بود جز فرار کردن. مردمش میخواستن تغییر کنن. ما داریم امروز تو اروپا هم میبینیم این همبستگی و اینجوری اومدن کف خیابون و به خودشون داوطلبانه میخوان برگردن به کشورشون و کشورشون رو بسازن. نشون میده مردم چقدر بشار اسد و خانواده‌اش ناراضی بودن. فکر کنم یه همچین اتفاقی هم برای ایران ما بیفته زمانی که اینا برن و خیلی ها بخوام برگردن و کشور رو از نو بسازن. این بحث ها هست و اینا میخوان فریب بدن، فقط میخوان با همون حربه‌ای که تو این 45 سال ازش استفاده کردن، فریب و دروغ و قبولوندن یه سری مسائل اعتقادی، مردم رو بذارن سر کار و شلوغ کردن دیگه. و من امیدوارم تو این شلوغی اخبار و اتفاقاتی که داره میفته اتفاقی برای بچهای زندانی، بچهای سیاسی نیفته. چون یه دفعه اینا مثلا بخوان خبری رو بپوشونن یا افکار رو منحرف کنن، دست به کاری بزنن. و امیدوارم مردم ایران و هر کسی که هر کاری که میتونه بکنه اینه که ما سابقه این آخوندا به ما ثابت کرده که هر بار با مشت آهنین زدیم تو دهنشون، اینا عقب نشستن و هر بار ما عقب نشستیم اونا جریح‌تر و کثیف‌تر و بدتر شد. درسته. به هر حال این که مال این قسمت. حالا یه خبر دیگه که درست مثلا هم روز، خب امروز که ما داریم برنامه رو اجرا میکنیم 10 دسامبر هست، میشه 20 آذر. 2 روز پیش یعنی 8 دسامبر، روزی که اعلام شد بشار اسد حکومتی سقوط کرده، چند ساعت بعد سنتکام، حالا من اون
تصویرشو میذارم در این تصویر فیلم اون نباشه توییت دوباره هست. داستانش. تصویر توییتر هست که سنتکام حمله کرده. سنتکام اعلام میکنه که با بمب افکن‌های بی 52 F-15 و A-10 75 هدف رو در سوریه مورد اصابت قرار داده و گفته که اینها اردوگاه‌های داعش بودن. حالا یه مطلبی که پیش میاد این این هستش خبر که خب قدیمی نیست، چون نه من این بی 52 ندیدم پرواز، ولی من حمله نه این خود اسرائیل رو سنتکام اعلام کرد. من الان گذاشتم تصویرشو، مردم دارن میبینن توی چیز، بله. بعد میفرستم. تاریخش که 8 دسامبر دقیقا همون روز، چند ساعت بعدش بود. بعد به هر حال این ببین داعش سال 2018 زمانی که ترامپ سر کار بود سقوط کرد، از بعد اومدن اعلام کردن از بین رفت. حتی خامنه ای هم اومد مدالشو به قاسم سلیمانی داد که آقا داعش ما از بین بردیم. بنابراین دیگه داعش بعدم داعش بیشتر تو عراق بود، تو موسل بود، یعنی کمتر توی سوریه بود. در اون قسمت رقه و اون طرفا بودن، ولی بیشتر نیروهاش متمرکز بود در عراق و اون منطقه که ایزدی‌ها هستن به خاطر نفتی که اونجا هست. به هر حال داعش در سوریه کمتر بود و اینی که 75 تا هدف رو نیروی ارتش آمریکا با این همه بمب افکن‌ها، مثلا بمب افکن بی 52 برای مثلا زدن 4 تا خونه بلند نمیشه، یه مقدار زیادی بمب قراره من بریزه. پیشنهاد میکنم صحت این خبر رو اجازه برای بده. همین عرض میکنم. این بمب افکن‌ها و اینها به هر حال این بمباران سنگین، به نظر من 75 هدف میشه بمباران سنگین. شاید این یه سناریویی هست، اینه که اصلا خود بشار اسد، به هر حال بشار اسد میدونی در سوریه خیلی اتفاقا همین در زندان سید نایا یا سید نحیا که باز شده میبینیم که چقدر از توش زندانیایی که 30 سال اونجا دارن میان بیرون. و کلا بشار اسد مثلا تاریخ رو دنبال کرده باشیم، خود جمهوری اسلامی از 2-3 سال قبل از انقلاب نیروهای چریکیش در سوریه تربیت می شدن. بنابراین سوریه‌ای ها خیلی مثل جعبه سیاه سرویس های امنیتی هستن. خیلی از اتفاقاتی که در این منطقه افتاده، من جمله اتفاقاتی که در لبنان افتاده، در سوریه برنامه‌ریزی شده، براش تجمیع نیرو شده. و اینی که بشار اسد قبل از اینکه ترامپ بیاد سر کار، چون ترامپ هم یکی از صحبتایی که هست اینه که در فایل‌های سری رو قرار باز بکنن و بیان اطلاعات رو بدن بیرون، و قبل از اینکه این اتفاقات بیفته به نظر من دارن آثار جرم رو پاک میکنن. یعنی این حمله که 75 تا هدف از بین بردن میتونه یه سناریوی فقط میتونه برای از بین بردن و پاک کردن آثار جرم باشه. و حالا بعد از این خبر نظرتو میشنویم راجع به این و بعد اون موقع پس میرسیم به جمهوری اسلامی، جعبه سیاه دوم سازمان امنیتی آمریکا که در بسیاری از خرابکاری‌هایی که در کل منطقه شده در ایران هم بوده. برای همین اینقدر اینا میخواستن سوریه رو نگه دارن. شاید یکی از دلایلش این بوده، میخواستن این بشار اسد در قدرت نگه دارن. نظرت چیه راجع به این حملات؟ چون اسرائیل هم حمله کرده در ضمن. به طور مشخص حملات آمریکا رو چجوری ارزیابی میکنی و بعدم حملات اسرائیل؟ خب ببین، ما اون چیزی که دیدیم، حالا کلی عرض کنم، هم اسرائیل هم آمریکا نیرو هوایی سوریه رو کلا نابود کرده، از بین بردن، با خاک یکسان کردن. تأسیسات موشکی و مرکز تحقیقات سلاح شیمیایی و سلاح موشکی و اینا رو هم از بین بردن. اینا طبیعیه، چون نمیدونن با چه نیرویی طرف هستن و چه اتفاقی میفته. برای اینکه امنیتش رو حفظ کنه، خب اسرائیل و حتی آمریکا هم میاد این کارو میکنه، چون اونور تقریبا میشه گفت از کرده داره حمایت میکنه، به خاطر اینکه مشکلی بیشتری نخورن فردا به واسطه مثلا گروه های جهادی و گروه های اسلامگرا حمله دوباره به اسرائیل نشه و داستانی نشه. خب این اتفاقات طبیعیه. ولی یه نکته بود تو این خبرها که مثلا بررسی میکردیم، مقر پاسپورت، صدور پاسپورت و اسناد پاسپورتی و اسناد هویتی سوریه رو زدن نابود کردن تو این بمبارانایی که شد. ببین اسناد هویتی رو که میزنن نابود میکنن، یعنی شما
نمیخوای هویت برخی از افراد اونجا مشخص بشه. حالا جاسوس دو جانبه میتونسته باشه، جاسوسی بوده که مثلا برای اسرائیل بوده، حتی میتونه خانواده بشار اسد باشه با چه نامهای دیگه مسافرت کردن و رفتن بیرون. و بالاخره یه سندی اونجا میمونه که چه صادر شده، چه پاسپورت جدیدی براشون صادر شده و چگونه بهشون داده شده. اینها رو همه رو میشه متصور بود، برای اینکه اینا دارن اسناد از بین میبرن. حالا اونجا که اومدن گفتن ما 72 نقطه داعش رو زدیم، اولا داعش 72 نقطه نداشت، 75 یه اردوگاه بوده، اون اردوگاه نهایت 2 تا اردوگاه بوده، اونو میزدن. ولی اینجوری اینجوری که زدن، یعنی تقریبا میشه گفت هر مرکزی که اسناد مهمی توش بوده که میشده بهره برداری کرد و یه سری مسائل روشن بشه برای مردم، و از بین بردن. حالا برای مردم سوریه بوده، برای مردم جهان بوده، برای خیلی جاهای دیگه بوده، من نمیدونم چه استفاده میشه. اینقدر مهم بوده که یه همچه هزینه‌ای بکنن، برن بمبارون بکنن و از بین ببرن، چون خزینه بالایی داره در ساعت پرواز اون پرنده‌هایی که پریدن و بعدم اون بمبایی که ریختن. و سوال آخر، با توجه به این اتفاقات و اینی که الان دارن این رد پای خودشونو پاک میکنن، چقدر نزدیک میبینی سقوط خامنه‌ای جمهوری اسلامی رو؟ آیا میتونیم متصور بشیم در هفته‌های آینده، ماه‌های آینده یا سال‌های آینده؟ چی فکر میکنی؟ ما همونطور هم که تو دفعه قبل که با هم صحبت کردیم، ما باید یا یه رژیم چنج داشته باشیم تو ایران یا یه پوست اندازی داشته باشیم. یه بار دیگه بگو. ما در همونطور که قبلا هم با هم صحبت کرده بودیم تو برنامه قبلی، در کشور در ماه‌های آینده، نهایتاً 6 ماه آینده، یا باید رژیم چنج داشته باشیم یا یه پوست اندازی خیلی قشنگ، یعنی یه زیر و رو بشه، دوباره از نو ساخته بشه. این دیگه برمیگرده روی نبوغ اپوزیسیون و مردم ایران که برن سمت رژیم چنجه یا پوست اندازیه. اینجاست که اون استراتژیستمنا و اون مغزای متفکری که توی اپوزیسیون قرار میگیرن، حالا چه داخل کشور چه خارج از کشور، بالاخره مخالفین رژیم فعلی، اینجاست که اون مغزاست، اون بریلیانا یا اون الماسای استراتژیستمنه که میتونه کشور رو به سمت رژیم چنج ببره. اگر نبرن قطعا اونا به دنبال این هستن که یه خاورمیانه ساکتی فعلا داشته باشن. برای چی؟ برای اینکه بتونن تجارتشون رو بکنن، کسریایی که به وجود اومده رو جبران کنن. الان کل دنیا با بحران روبروه، در صورتی که همه عرض کردم، ببین تقریبا میشه گفت کشور ایران از نظر استراتژیکی یه جوری میشه گفت شاهراه همه اینا، شاهراه انرژی بود، شاهراه دارن یواش یواش ایران رو از دور خارج میکنن و انرژیشون رو جوری دیگه مصرف میکنن. خب یمن هم فردا پس فردا جمعش میکنن، بس تو یمن یا میشینن باشون مذاکره میکنن، بخشی از یمن رو بهشون میدن، نفت بهشون میدن، حمایت میکنن، فلان میکنن، یا اصلا کلا جمعشون میکنن، میزنن زیرشون میره. یمن نمیتونه که کل دنیا رو بیاد باش تقابل کنه، که نهایت بتونه 2 تا موشک پرانی بکنه به مثلا 4 تا کشتی و فلانه، اون شورشیان حوثی و فلان. میمونه چی؟ میمونه خود جمهوری اسلامی. خود جمهوری اسلامی نفتش که دیگه اثری تو جهان نداره، یعنی عملا میشه گفت این تحریم نفت سالها طول کشید ولی نفت رو از چرخه خارج کرد، گازش از چرخه خارج شده. صنعتش هم که همچین صنعتی نیست که بگیم مثلا صادر میکنه فلان. بحث صنعت‌های غیر نفتیش هم بوده، مثل فرش بافی اینا که چین کپی زنی کرده و تموم کرده. اصلا شما همینجا مثلا فروشگاه ایکا میری فرش میخوای بخری، میگه این ایرانی گرونه، بیا لنگه همین چینیش هست مثلا 1/3 این قیمت رو بخر. یه همچین اتفاقی افتاده، یعنی صنعت حتی هنرهای دستی ایران هم از چرخه خارج شده. چیزی نیست که الان دنیا لنگ اون باشه بخواد از ایران بگیره. به این زمان این که ترکیه داره تلاش میکنه اون تنگه زنگزور رو باز بکنه و اصلا رویاروییش با جمهوری اسلامی در
سوریه به خاطر زرچش گرفتنه که اون تنگه باز بشه. اگه اونجا هم یه راه زمینی بزنه به چین و شرق و وصل کنن به غرب، از جمهوری آذربایجان بیاد و بره بخوره به اروپا، به ترکیه و بره به اروپا، خب دیگه تقریبا میشه گفت ایران شد آچمز و حتی یه درآمد نداره که نمیتونه، ثروت داره ولی نمیتونه بفروشه استفاده کنه. وقتی هم نتونه بفروشه، یعنی ایران زیر جمهوری اسلامی منظورته دیگه؟ بله وقتی نمیتونی بفروشی استفاده کنی، خب چاهات بعد از یه مدتی همونجوری که میبینیم داره چاهای نفت ترش میشه، از تو خوزستان میزنه بیرون و خیلی اتفاقات دیگه که داره میفته. اگر به داد ایران نرسن قطعا ایران نابود میشه در چند سال آینده. پس یعنی شما فکر میکنید در 6 ماه آینده ما باید شاهد رژیم چنج یا پوست اندازی بشیم، درسته؟ ببین کشور میره این طرف یعنی با توجه به این بشار اسد اینقدر به این سرعت سقوط کرد، یعنی مثلا ما 1 ماه پیش کسی فکر نمی‌کرد که بشار اسد 1 ماه دیگه سقوط میکنه. فکر میکنی که این سرنوشت در انتظار خامنه‌ای هم هست؟ یعنی به همین سرعت در چند هفته آینده فکر نمی‌کنی؟ متصور نیستی همچین اتفاقی بیفته؟ چرا؟ بستگی به کاتالیزور داره، بستگی به شرایط داره. یه دفعه می‌بینی اصلا بهش میگن آقا اینو بکشید، نمیدونم مثل پسر خمینی که رفت. یعنی الان در یه جایی هستیم که هر اتفاقی ممکنه بیفته. هر اتفاقی ممکنه. اگه لازم باشه خامنه‌ای هم بمیره، رژیم مثلا پوست اندازی کنه، این اتفاق متصوره دیگه. خیلی راحت همون پسرش میکشدش، میشینه جاش، میشه ملکه یا ولیعهد عربستان. دیدید چی کارا داره میکنه؟ این هم میشینه جای اون، ادای اونو در میاره که بتونه یه مدت بیشتری مثلا. البته نمیتونه، میدونی اینا آخوندن، اون بالاخره یه آدم مدرنیه. این خب الان که ما داریم میبینیم آخوندا دارن تو خیابون تکواندو میزنن و نمیدونم لغت میزنن این ور اون ور، فوتبال بازی میکنن. مقایسه نیست واقعا. خب منظورم اینه که موجودی آخوند انسان نیست، یک موجودیه که هر لحظه میتونه مثل آفتاب پرست رنگش رو عوض کنه. باید اینجوری در نظر بگیری، با توهین به آفتاب پرست نباشه، ولی یکی از خصلت‌های آخوندا اینه که مثل آفتاب پرست میتونن هی رنگشون رو عوض کنه. ما متاسفانه با یه دسته طرف هستیم، مثل همینایی که رفتن برای پزشکیان رأی دادن. فکر کردم مثلا پزشکیان بیاد اتفاق خاصی خیلی کم بودن شرم جانو، شاید 5% جامعه بودن. اصلا 10% بیشتر از 10% بودن. نه من باورم نمیشه واقعا بیشتر 10%. همون تعدادی که رفتن بله. یا اومدن ملت هم فریب دادن. دیدیم دیگه کسایی بودن خارج از کشورم حتی اصرار میکردن بریم رأی بدیم، کسایی که مثلا ادعای مبارزه داشتن میگفتن برین رأی بدین که نمیدونم رأی دادن ها چه فایده داشت جز این که مردم رو بدبخت‌تر کردن. الان یکی سری رو آوردن راحت میگه با وقاحت تمام میاد میگه که باید اجناس گرون بشه، شما بدبخت‌تر بشید که جمهوری اسلامی رو سرپا بده. خب مال جمهوری اسلامی رو نفرستن اینور اونور داخل اون ثروت ملی ایرانو نفرستن اینور. بله نفرستن اینور اونور. خب وضعیت مردم حتما فرق خواهد کرد. ولی متاسفانه ما فریب میخوریم با یه وعده الکی که مثلا یکی میاد میگه من میخوام فیلترینگ رو بردارم یا میخوام چادر رو فلان کنم بیسار کنم، همش فریب. ولی مردم به نظر من نشون دادن تو این انتخابات، تو این چند تا انتخابات قبلی، یعنی هم انتخابات رئیسی هم انتخابات پزشکی، نشون دادن مردم که دیگه گول نمیخورن. تحریم گستردی که شد بی سابقه بود، این تحریمایی که شد و مردم اصلا توی پای صندوق‌های رأی نرفتن و اصلا اهمیتی هم نمیدن بهشون. حالا ببینیم در آینده چی میشه دیگه، بعد ببینیم که امیدوارم که تموم شه و کشورمون آزاد بشه، در درجه اول به استقلال برسن، بچه‌هایی که تو بندن آزاد بشن، یه آرامش فکری داشته باشیم حداقل. سپاسگزارم ازت. سپاسگزارم از وقتت. تا ایداری بعد. بدرود.